که دکتر مصدق در حقیقت قهرمان صحنه ملی شدن نفت ایران شد. آخوندها و مذهبی ها عموماً باش یا بد بودن یا تظاهر به خوبی میکردن، ولی در عمق مثل آقای آیت الله کاشانی باش در پنهان بد بودن. به ندرت آخوندی طرفدار واقعی دکتر مصدق. به نظر من دکتر مصدق دشمنای بزرگی داشت. این دشمنا نه تنها او حریف اونها نمیشد، بلکه تمام دنیا هم حریف اون دشمنا نمیشدن. شخص دکتر مصدق انسان شریف و وطنپرست. به نظر من مصدق آدم پاک و شریفی.